این جالبه. میگه آرمین در مورد علم و شبه علم صحبت کن. ها خب من یه چیز جالب در این دارم. اینو به شما نشون بدم که حال کنید. فرق بین علم و شبه علم یه دونه یک گرافی بود که من خیلی باحال شال کردم. الان میخوام به شما همون رو نشون بدم. اگه بیاد اگه. فقط اگه بیادش. این چه کوچیکه. خب همه این یکی رو میذارم. فرق بین علم و شبه علم. اینه. خب. البته این بهتره ولی حافظه این بهتره شد. این بهتره ولی رزولوشنش کمه. میریم سراغ همه این. خب. این چپیه علمه. راستیه شبه علمه. خب علم میشه، خب این مشخصات علم، راستی ها میشه مشخصات شبه علم. خب من حالا علم میگه که علم willingness to change with evidence as شبه علم fix ideas، یعنی علم اونی هستش که قابلیت اینو داره که با شواهد جدید با سندهای جدید تغییر میکنه، ولی شبه علم عقایدی داره که ثابته، قابل تغییر نیست. این یه تفاوتشونه. یه تفاوت دیگه علم و شبه علم، تفاوت دوم اینه که به شدت پیر ریویو چی میشه؟ بذارم پیر ریویو به فارسی من نگاه کنم یه لحظه، تقلب. پیر ریویو به فارسی چی میشه؟ یه لحظه. پیر ریویو داوری همتا، به شدت داوری میشه. به شدت یعنی محاسبه میشه که ببینیم درسته یا نه. خب ولی شبه علم این داوری و این یعنی نقدا و اینا اونجوری نمیشه که همش بیاد داوری بشه که ببینیم درسته یا نه. همینجوری فقط قبولش میکنیم. علم takes account of all new discoveries. شبه علم selects only favorable discovery. علم تمام مشاهداتی رو که میشه، تمام کشفایی رو که میشه رو در نظر میگیره، ولی شبه علم فقط اون کشفایی رو که به نفعش هست رو در نظر میگیره. okay. علم invites criticism ولی شبه علم sees criticism as conspiracy. علم نقد و دعوت به نقد میکنه ولی شبه علم نقد و توطئه حساب میکنه. علم verifiable results limits claims of usefulness accurate measurement. این سه تا چیز مختلفه. خب علم verifiable results شبه علم non-repeatable results. علم نتایجی که از علم میگیریم قابل چک کردن هست. verifiable چی میشه؟ verifiable قابل تاییده ولی یعنی شما میتونید چک بکنید که ببینید، ولی شبه علم نان ریپیتبل، یعنی شما اگه تکرار بکنید اون نتایج قبلی رو که ادعا میکردن بهتون نمیده. علم limits claims of usefulness، شبه علم claims of widespread usefulness. علم وقتی که یه ادعایی میکنه ادعایش خیلی در حد محدودی هست. این که چه ادعا میکنه که یک چیزی مثلا قابل استفاده هست، قابل استفاده بودنش رو به شدت خیلی به شدت محدود ادعا میکنه، ولی شبه علم وقتی یه چیزی رو ادعا میکنه خیلی فراگیره، ادعا میکنه که این مثلا به همه چی ربط داره، همه جا قابل استفاده است. یه چیز دیگه آخریش هم اینه، علم accurate measurement داره، یعنی اندازه‌گیری به شدت دقیق داره، ولی شبه علم ballpark measurement داره. ballpark چی بگم به فارسی؟ غیر دقیق. میگم غیر دقیق آزمایش. یکی دیگه هم قابل، آریه میگه قابل بازبینی. این درسته. verifiable با علم میشه قابل بازبینی، یعنی repeatable verifiable آزمایش پذیر.